خیابون پشتی خیابون برو با 5 تا بالا سمت چپ میشه. فرستادم بر مامانی یه سلام بده توی که خبر فرستادم بر مامانی شبی چهارتایی 15 لیونم بیشتایی 20 چهارتایی وای رو 15
خواب داریم. عرصه با این صادرات گویا 100 متر عرصه رفتی دوره میگردیم بده آش خالص سخی شارژی میخواین دیگه نه شارژی هم الان تا ایطورشون کردی هم میفروشن میاره
خیلی چیز رو دیدم.